سلام. سلام. ممنون. دونیچه که همه شب بیاد همه ایجا من کمه فاطمه زنگ رولو هم زیان. ها. فاطمه و محمد بنت مادر بزرگ باش. بعدی اذیت کنم بعدی نمیره اما فاطمه و محمد بیاش فاطمه مامان میخوام فقط بیاشو خونجم شد ما خامنه بس سر باش خب تو و محمد بنت مادر بزرگ به همون شو داره؟ فاطمه مادر بزرگ بدون کن محمد فاطمه برد نه همه شبه فاطمه صبح همه شبه همجا میکنم سخت فاطمه نیدیش همه شبه همه رفت خواهد بیوه همه شبه یکی هسته که بر روزی کنه؟ ها همین ایلما همونه ها آقای پراتو ایلما همونه؟ نه رایش. ایلما را؟ ها. هسه. ساله همونه هست فقط فاطمه او رو به سرا اصلا نباید خب؟ باش فقط ما هاش پدرد اینه نیست آقای پراتو رایی هم به مادر بزرگ بود باش. و اصلا نمیدونم همه شده نه؟ اینجا نه همه شده فقط معدی منی اونه کار میکنه معدی کسی اصلا نه کمک فاطمه ایده نه کمک محمد ایده محمد علی محمد یه دقیقه بیو ما کلیده برش بینه بیا محمد دیگه یادم محمد فاطمه نه مامان نه تو نه چیه یعنی لاست مثلا یا چه بالا نیستم آن دو تصمیم مثلا چه سری زد
اینجا اما بالا دایره است. خیلی بزرگه چقدر؟ نه من میخوام شیشه نه اینه بیا این شیشه نگاه نه اینه بره تو بره میخوام میگرش بازیش بزرگه ساکه من ایقتی هم نیست من ساکه ایقتی دای اصلا دونی کلونه بیا داسته بگم همین یه حسی پرده سوزی بیسه ای طرف که کمی چند تا پرده سوزی باشه همون رو بذار من داخل چی بینیم نه بابش کنش من بابش من جدول من سر خدا لعنت آه ها خب تو اینی بیارش نه خوبه؟ ما tam را خودت نمی‌کنم. گندم بود نونم بیرون بود که خرگوشه تا کسی نیری نیستیم این تشو بنابه همینجوری خودت نبرام نه نه همش نمون نون این میشون تو به اینم درست میشون گندم که تشو واسه بیاریم من او هم میده تشو بنابه
اولی برم بیام اسیان با هم ما با آقای آفراته نه ما بتونم نه ماما مخنی خواهم یه وقتی بینی رولا هونشون نیست بابرم داخل کلانتریتش واسه داخل کلانتری خواستن بچه رن میدن میخواد از اون نره دو قدی ما بچه دو قدی برقم هدول بير فاضي لا طيام ما خايف ترشيد هاتك؟ ها ترشيد زيت فلفل ترشي فلفل فلفل زيت معنا طبعا. هنا فلفل ايوه يتشنه معنا فلفل پیاز پیاز بیا ماما بیا دست رو بکن خاطر شيء خاطر داری اقصال بزن معدین بیاره هاتي بيبر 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 ما خوي داري ما دیگه اقصال كم ترشي بخاكو كم داري شيني خا خالي خالي شيني من که خود خواب کن
مادری افسار بکنم. کم داغه. محمد علی بیا ما سفره رو تایی خودمون با خربز بکنیم دیگه بریم اشاره که مادر بزرگ کنم کنم سردش ساعت چند یک؟ ما کاتریم کسی مادر ها ساعت 4-5 نون بخورین تا برن توی دقیقه دومینه بیان باش داداشی نداری کردم نداری کردم چی نداری کردم Das frische Kochen. محمد علی اینو نکته خیلی خرگوشه یا خیلی تیگر خواب کن این تغییر گیرد مردی خیلی نیست از ایرونه یو پناه مردی آی بازه دست دارم بنامه خوش یا مردی بود ماما نیخواه کوانو کنیز بخواه کنم مردی دست دارم امی بردم شو میام بردش بود آه. ها زنگ تاکسی بزنم بیا خواهزم بزن خواهزم باش توشینه درست کنم
تو تازه آورم. رابطه بیاد پاریسی دست بدم سلام سلام ممنون سلامت بفرما انگار تو بحثه راستش ایرو نیستیم باداریم کلا اینجا رفتیم ولی به خاطر که اونجا اینجا اون ایرو مومن تا در قلت راحت نفاکنه اومه که قلتی واقعا نگم که شرمنده قلت به چی وقت نگم شاید بدونستم نه خواهی ما در رفتیم خونه قاراشی دورو در اروی زندگی کنیم حالا سلامتی سلامت میخواست دست در نکنه واقعا راضی و زحمت ندیم ممنون سلامت مخانق نظام نه از یه سهر که حالا انگی تا اینو نه هم زن که مو برنسی بالا من هم دادم باقی خورده یار باق زبره بالا دما بی باشه ما زن چیزینه خواهم زرعت امرین بالا در ما ها الانه مومنه خدا
توی ما اجازه خونه مالونه شانسی که اجازه من داخل خونه ما گفتم خونه ما آواره نه کنه دو ما نیزا همه اساسمون انداختیم دو خوصه اشناسش چیه رفتیم ایزا در رفتیم داخل خود هم اومد تا خانم سایدانی دوی رشید بروداف لبرداری شدیم تا مثلا خوش اعتراف چه باشک لبرداری کرده اسمی همیو اومد نصف خونهش از زیو نامیدم الان هم داخل خونه آقا رشید و خانم سایدان بودیم در نصف خونهش از زیو نامیدم در هم دادیم یه ماشین هم سیما پیش میاد الان اینکه غاریلا انشالله که بهتر کنه حالا انشالله که خوب یه داخل خواهی همین جا باشید آمون برای آخه داخل راحتی بیرون راحتی نداشته ولی خود داخل جمعه این نه کل بعدش برام بشید بفرم باید خب خانم زدا بگومونم چه خبر سی که نکن دا بیدی در ایران اتروبه انشالله در مسی هلو بیا بویه غاریلا ما یه کاری دیگه کمش هم قصد کنیم مثلا چی کاری بود؟ دستی برنه روزی که مزنگ زنده خب روزی که مزنگ زنده تو دارم هونه مادر بزرگش بید درو رفتیم به خاطری که کسی که دور ما برده بید و اگر به پلیس خبر بدی یا کسی نه در جریان بینی به چطور سالم میدونی پس درش میرم یه روز هم پیرنش فرستامه و هم دوباره فلان جا پیرنش برده ما ترسی که بلا سال بس هم نبره و هم دوباره سند هونت با یه وکالتی الان فیلمشون هم حساب دونی کارت واقعا خیلی اشتباهی و قبول دارم هست دونی با این کارت همین مانه بری زو ساعت هم خطر ایتونه یا در بسری دوست خواهد هم خونه تایی و دست دونستی باید این مانه خبر بچه یه چیده کسی داخل خونتون آمار چیزیده آره من هر کاری بکردم در جا اونی که دور ما برده بید خبرداری بود روزی بیشه ایمانه فرسته بی زنیم زی خبرون کردی دینا خلمون فرستام رو و مدشی ما رفتیم رو اصلا کسی اونو نبی اصلا چیزی نبی همون موقع زنگم زه گفت تو فکر که ما نونیم که الان پلیس خبر کرده فلان جا منتظرن پیرن دور داخل خرابه بیسایی برای بردا برش که مطمئن رو به چطه ما کسی داخل خونتون حسه کسی جاسته دیچ زنیم زدی؟ حالا ما جلو دوربین بعد میگم ولی بعد بگیرم کسی نیست شاید بشو دارم الان چون ما روزی که دو تا سرباز فرستان بیگ دو رفتمون چیزی نه ما حتما ششنبه گفتم کسی آمار داره باشون چه اتفاق برسه ایره هم خانم زرا واقعا هم گفتم چی کارت اشتباهه باید ما بگفتی ما هم بیتسی که ما چت کنیم هر رامون آسون تریابی هم یک کاری به دستمون بریم وسیط انجام بدیم حالا بازم مشکل ناره ما هم سخمون نکنیم چون بیده شو بویم و بتونیم دستگیرش کنیم حالا ما تا زنگ نزنه تو بچه پیدا کردن اون اصلا بچه ناردن دیدن یعنی تا حالا پیداش هم نکردی بیتوا؟ نه گواه زنگ بزنی و پلیس بگی که ما خون بچه من پیدا کردن با ما مطمئن رو بون بعد فلان شخص فرستون ایایه سند هونن با یه وکالتی بهش بیاد باید خیلی اشتباه هیچ رای نشد راه داشتی درستی و ما بگوی همین صحبت ها بچردیه تا ما هم مردمانه اصلا درستش بچردیم نباید کسی صحبت بچردیم نباید کسی حرفی بزردیم نباید با خود راستن خود کار انجام بدیم ما نلچی ننانه ایرا خب ما ننانه سی مسئول هستیم همچون کاری سی همچون زریان دیم حالا داخل خونم کوچکترین اتفاقی هم که واسه اون خبر باشه خود داخل خونتون خوش آماریدن من کوشه من چی تدری او لردش زنگ مادری من دلان کوشه که یه خبری رسونه الان دوش ما رسول هم الان یه املاکی دوشونه هونه نزه به اسم نسترن هم ایگون هونه نخرید یه خون خریدنش ما رسول هم میخوام برم تقایلا شکایت حربیتات کنم گو برا ما جرمی انجام نمید و املاکی خواست هونه بفروشه نسترن هم ایسهش
راست که وقتی که تو عمریه و دست خود امضا کردیه و دست خود تحویلش کردیه ما بگویم چه اصلا شاید صبح رفتی به دارگاه او رو آقای قاضی و دو خود رفتی امضا کردیه ما پولی بیدیم او در جوابی شاهد چیزی داشتی نداشتی کاری که خود انجام بده کاری که به دست خود گفتی اینه در ازای خود ایزنتون اینه ببینم تو تنها راهی که یوی قبل از که بخوای امضا کنی باید اون به ما بگفتی صحبت بچردیه مثل اونه که خیلی این ماشین بفروشید قانومه و همه چیشه و سندش و پلاتش همه چیشه بزنی به نامش بعد بیایی رو بگو و ماشین خود بردن تا امضای خود تا اصلا انگشت خود پاش نبویه بگه خب مثل خاطر چیزی بچم هم میام مثل خاطر بچم این کار کردم باید سی خاطرمون بسر جلوتر به ما صحبت میشه به ما بگفتیه این جریانه رو بگفتیه خواهر بودم بگم مثلا این سند آخرش ایره به اسم کسی الان من هر کاری کنم گو آقای املاکی که تو تا نامه و دادگاه نیاری ما بهتون میگیم که اونه به اسم کیه خب نیتره بگو چون باید رو برای دادگاه او رو نامه بفرسته سر او املاکی او رو تشخیص بده که اونه مالک الان در حال حاضر خاطر نصرانه میگم پیل نامیسنش و شاید نصرانه پول داره روی شرکتی شاید اصلا مقصری کار نبویه باید همه برای دارگاه رو ثابت کنی این که درستی کنی اصلا الان تیرو چونه بگو نسلا اونو چونه بگو ولی خودی به صدایش نیام با احمد زمان آقا اش قاضی وقتی که خوش با دست خوش امضا کرده خبرم نرسونده به پلیس بگه خب پلیس هم یه محکوم میکنه اگه ترسی زنگمو بزنی ترسی ما رو در جریان درست هر کاری الان برای ایگه آقای در با معذرت خواهم ایگه از کور معلوم که خود هم دستشونه بید اصلا رسولی که تو خودمونه نفروختی خب بار چرا الان هم برای جلوی دارگاه آقای قاضی بگه ایگه از کور معلوم که خود نریشونه الان اون میزره بوی زرش الان چطور باز ثابت کنه الان میگی رای نارم فقط به خاطر سلامتی بچم و جون بچم این کاره کردم والا یه خورده مشکلش خیلی پیچیده و بیره الان ما هم با یکی صحبتی کنم و هم بهتر سری داری کارایده و ایچ نه هم کاری دست شیایه انجام بده اگر به دست شما انجام بده خیلی بهتر اگر هم نمونه هم ماندان نونم بگنس ولی تو باید به ما بگفتی الان نه کار یه کار دیگه هر کاری باید پلیس در جریان بذاری مدور من خبر بینش هیچ که خبر ناشت اگر الان میگم مشکلی داشتم که پنهون کردم حالا پنهونی بدبختی خطابیه مصیبت خطابیه مثلا اونم از زندگی و همه چیمه به دستم الان درسته. شوهر من مثلا خبر ناره نه به دورم خبر داره که میدوره داره نه خبر داره که هونه به دستم رد از طرفی هم توش ارلاکی هونه نزل اسم نصرن درستی باید خدا کنه انشالله من پای آقا صحبت کنم هم خیلی سرشی روی بایی کارم اگر خبر چیزی هم داد حتما باتیگم اگر هم نه با منم به کاری دستم برمی نایتن الان ناراحت نبود باید صحبت کنیم این جواب شده انشالله که دست دارم تا بشه بدی جانه نام که بخوام انشالله که همه چی درستی بود انشالله که همه چی نبودیم از او اعترافشو بگیریم لااقل بگیریم دستشو کنیم اعتراف بگیریم که آقا خون به زور انجام نمیکنه یه هم ای بویه یه بوش هم مشی کاره بگیریم الان هم ناراحت نبود درست بفرما آقا نوشیدم آقالش میخواییم باشم رو داره دست باشه مشکل نست باشه آقالش مزید زود انت داخل درست آقای پراتون زمان میخواد بخش حتما صحبت خصوصی دارن چه لازم منظورت آقالش باش یه حرف خصوصی در گفتم داخل صحبت کنیم واقعا یه وقتی سوت تفاهم نبود نه باشم آرش که بابا خواهش شما کنیم بالاخره مشکل داره با مشکل هم خصوصی صحبت باش خواهش زارا خب من پیجش یه گویم با همون زیدان چی گفتم هر چی که نایدن او رو به اینترنتی هم درستی کنم هم اینجا رامشون همه چی درست رسیدن تا حالا من بودم خدای بچه هم میشه کمک کنی که بترم
انشالله که به تهران درستش کنم انشالله که همه چی هدا بویه خواهش آقا خانم در ما هم باید کنن تازای الان هم تیوی زرا بشی تا موبایل باشه چشم دست در آقا رشید توی هیده اگه تا باش من لبا زرم بگو زهرا میخوان آقا زرم انشالله مشکل هم آرش مرچی مردوی که همش علیه خب یه چیزی هستی که میگم چه همه مشکل داریم همه باید سختی بچشیم ولی که درستی بود شخصی که مثلا تمام خبری دارش یه خیلی مهمه که ما بدونه کی میگم چه الان قدر میخواه رو هم مشکل داره چی زرا باشی تمام دست در نکنه آرش من آقا کتو با این رو دارش باش زدن گفتی هم خواهم بران بگیر شم ممنون دست در نکنه دور هم مردونه بیا مردی رو فشار در ایر زندگی نه داخل گفتم که اورژیمون چه دست نمیزن داخل خوب بگیم زدانم دیروز هم پاسر محلی رو البته خیلی روز بید اون صبح پاسر خیلی چیزان اول روزا بید مثلا همین سالی با ما در چی رو بید مثلا خودش نمیده هیچ بخواب رد بجید مثلا روزه بجید الان بود نفیمارستان بس هسته حالا داخل بیمارستان ها الان نمونم سکنم یه وقتی بعد من داخل زنده خیلی ترسان شکم تو من ازم پای نشکم که سینه با بیداره خوب بانش رسیدن نکنه الان رو راست نمیده الان رای هنده فقط این سری پاسر برم من برم آخواسته سی گری برش کن که نه و بچه باید بودیم دوا قابلیت خوش کن اشما چه؟ ما همیشه درد سر ما این سر قابل نه این ساعت یه دیگه هم کارش انجام دیگه خوش